پسر بود مرو را یکی هوشمند، گرانمایه طهمورث دیوبند. بیامد به تخت پدر برنشست، کمر بر میان رسم او را ببست. پس از پشت میش و بره پشم و موی برید و برشتن نهادند رو. به کوشش از او کرد پوشش به جای، به گستردنی بود همو رهنما. ز پویندگان هر که بود نیک رو، خورش کردشان سبزه و کاه و جو. رمنده ددان را همه بنگرید، سیه گوش و یوز از میان برگزید. به چاره بیاوردش از دشت و کوه، به بند آمدند آنک دور از گروه. ز مرغان همان را که بود نیک ساز، چو باز و چو شاهین گردن فراز. بیاورد و آموختشان گرفت، جهانی بدو مانده اندر شگفت. که چون این کرده شد ماکیان و خروس، کجا برخروشید گه زخم کوس. بیاورد و یک سر به مردم کشید، نهفته همه سودمندی گزید. مرو را یکی پاک دستور بود، که رأیش ز کردار بد دور بود. خنیده به هر جای شهر اسب نام، نزد جز به نیکی به هر جای گام. همه روز بسته ز خوردن دو لب، به پیش جهاندار بر پای شب. چو جان بر دل هر کسی بود دوست، نماز شب و روزه آیین اوست. سر مایه بود اختر شاه را، در بند بود جان بدخواه را. همه راه نیکی نمودی به شاه، همه راستی خواستی پایگاه. چنان شاه پالوده گشت از بدی، بتابید از او فره ایزدی. چنین گفت که امروز تخت و کلاه، مرا زیبد و تاج و گنج و سپاه. جهان از بدی ها بشویم به رای، پس آنگاه کنم در کیی گرد پای. ز هر جای کوته کنم دست دیو، که من بود خواهم جهان را خدیو. برفت اهرمن را به افسون ببست، چو بر تیز رو بارگی برنشست. زمان تا زمان زینش برساختی، همین گرد گیتیش برتافت. چه دیوان بدیدند کردار او، کشیدند گردن ز گفتار او. شدند انجمن دیو بسیار مرد، که پردخت ماند از او تاج و فر. چو طهمورث آگه شد از کارشان، برآشفت و بشکست بازارشان. به فر جهاندار بستش میان، به گردن برآورد گرز گران. همه نره دیوان افسونگران، برفتند جادو سپاهی گران. دمنده سیه دیوشان پیش رو، همه با آسمان برکشیدند او. جهاندار طهمورث بافرین، بیامد کمر بسته رزم و کین. یکایک برآراست با دیو جنگ، نبد جنگشان را فراوان درنگ. از ایشان دو بهره به افسون ببست، دگرشان به گرز گران کرد پست. کشیدندشان خسته و بسته خوار، به جان خواستن آن زمان زینهار. که ما را مکش تا یکی نوهنر، بیاموزنیمت که آید ببر. که نامور دادشان زینهار، بدان تا نهانی کنند آشکار. چه آزادشان شد سر از بند اوی، بجستند ناچار پیوند اوی. نوشتن به خسرو بیاموختند، دلش را چه خورشید بفروختند. نوشته یکی نه چه نزدیک 30، چه رومی و چه تازی و پارسی، چه سغدی و چینی و چه پهلوی. نگاریدن آن کجا بشنوی. که شیروی را زهر دادند نیز، جهان را ز شاهان پر آمد قفیز. به شومی بزاد و به شومی بمرد،
همان تخت شاهی پسر را سپرد. کسی پادشاهی کند 7 ماه، به 8م ز کافور یابد کلاه. به گیتی بهی بهتر از گاه نیست، بدی بدتر از عمر کوتاه نیست. زبان برگشاد دردشیر جوان، چنین گفت که ای کار دیده گوان. هر آن کس که بر گاه شاهی نشست، گشاد زبان باد و یزدان پرست. بر آیین شاهان پیشین رویم، همان از پس فره و دین رویم. ز یزدان نیکی دهش یاد باد، همه کار و کردار ما داد. پرستندگان را همه برکشیم، ستمکارگان را به خم درکشیم. به پیروز خسرو سپردش سپاه، که از داد شاد است و شادان ز شاه. به ایران که باشد چنو پهلوان، بماناد شادان و روشن روان. پس آگاهی آمد به نزد گراز، که زو بود خسرو به گرم و گداز. فرستاد گوینده ای راز روم، که در خاک شد تاج شیروی شوم. که جانش به دوزخ گرفتار باد، سر دخمه او نگونسار باد. که دانست هرگز که سرو بلند، به باغ از گیا یافت خواهد گزند. چو خسرو که چشم و دل روزگار، نبیند چنو نیز یک شهریار. چو شیروی را شهریاری دهد، همه شهر ایران به خواری دهد. مرا گر ز ایران رسد هیچ بهر، نخواهم که بر وی جهد باد شهر. بیابم کنون با سپاهی گران، ز روم و ز ایران گزیده سران. ببینم تا کیست این کدخدای، که باشد پسندش بدین گونه را. توانی مگر چاره ای ساختن، ز هر گونه اندیشه انداختن. بجویی بسی یار برنا و پیر، جهان را بپردازی از اردشیر. وزان پس بیابی همه کام خویش، شوی ایمن و شاد از آرام خویش. گر ایدونک این راز بیرون دهی، همه خنجر کینه را خون دهی. من از روم چندان سپاه آورم، که گیتی به چشمت سیاه آورم. چون نیمی شب تیره اندر کشید، سپهبد می 1 منی در کشید. شده مست یاران شاه اردشیر، نماند ایچ رامشگر و یادگیر. بداندیش یاران او را براند، جز از شاه و پیروز خسرو نماند. جفا پیشه از پیش خانه بجست، لب شاه بگرفت ناگه به دست. همی داشت تا شد تبا اردشیر، همه کاخ شد پر ز شمشیر و تیر. همه یار پیروز خسرو بودند، اگر نو جهانجوی اگر گو بودند. هیونی برافکند نزد گراز، یکی نامه ای نیز با آن دراز. فرایین چو تاج کیان برنهاد، همی گفت چیزی که آمد شیاد. همی گفت شاهی کنم یک زمان، نشینم بر این تخت بر شادمان. به از بندگی توختن 60 سال، برآورده لفج و فرو برده یاد. پس از من پسر برنشیند بگاه، نهد بر سر این خسروانی کلاه. نهانی بدو گفت مهتر پسر، که ما را که بود از پدر تاجور. مباش ایمن و گنج را چاره کن، جهانبان شدی کار یک باره کن. چون از تخمه شهریاران کسی، بیاید نمانی تو ای در بسی. وزان پس چنین گفت کهتر پسر، که اکنون به گیتی تویی تاجور. سزاوار شاهی سپاه است و گنج، چو با گنج باشی نمانی به رنج. فریدون که بود آبتینش پدر، مرو را که بود پیش از او تاجور. به مرد و به گنج این جهان را بدار، نزاید ز مادر کسی شهریار. شب تیره و روز دینار داد، بسی خلعت ناسزاوار داد. نماندش به ایران یکی دوستدار، شکست اندر آمد به آموزگار. فرایین همان ناجوان مرد گشت، بی داد و بی بخشش و خورد گشت. بدیشان چنین گفت شهران گراز، که این کار از ایرانیان شد دراز. گر ایدونک بر من نسازید بد،
کنید آنک از زاد مردی سزد. همکنون به نیروی یزدان پاک مرو را ز تخت اندر آرم به خاک. چو بشنید از ایشان ز ترکش بجست یکی تیر پولاد پیکان نخست. برانگیخت از جای اسب سیاه همی داشت لشکر مرو را نگاه. کمان را به بازو همی در کشید گهی در بر و گاه بر سر کشید. به شورشگری تیر بازه ببست چو شد غرق پیکانش بگشاد شست. بزد تیر ناگاه بر پشت اوی بیفتاد تازانه از مشت اوی. همی تیر تا پر در خون گذشت سر آهن از ناف بیرون گذشت. تیغها برکشیدند پاک برآمد شب تیره از دشت خاک. همه شب همی خنجر انداختند یکی از دگر باز نشناختند. همی این از آن بستدی وان از این یکی یافت نفرین دگر آفرین. پراکنده گشت آن سپاه بزرگ چو میشان بددل که بینند گرگ. بجستند فرزند شاهان بسی ندیدند از آن نامداران کسی. یکی دختری بود بوران به نام چو زن شاه شد کارها گشت خام. بر آن تخت شاهیش بنشاندند بزرگان بر او گوهر افشاند. چنین گفت پس دخت بوران که من نخواهم پراکندن انجمن. کسی را که درویش باشد ز گنج توانگر کنم تا نماند به رنج. مبادا ز گیتی کسی مستمند که از درد او بر من آید گزند. ز کشور کنم دور بدخواه را بر آیین شاهان کنم گاه را. ببردند پیروز را پیش او بدو گفت کای بدتن کینه جوی. ز کاری که کردی بیابی جزا چنان چون بود در خور ناسزا. مکافات یابی ز کرده کنون چنان چون بود در خور رهنمون. از آخر همانگه یکی کره خواست به زیر اندرون نوز ناگشته راست. ببستش بران باره بر همچو سنگ فکنده به گردن درون پالهنگ. چنان کره تیز نادیده زین به میدان کشیدان خداوند کین. سواران به میدان فرستاد چند به فتراک بر گرد کرده کمند. که تا کره او را همی تاختی زمان تا زمانش برانداختی. زدی هر زمان خویشتن بر زمین بران کره بود چند آفرین. چنین تا بر او بردرید چرم همی رفت خون از برش نرم نرم. سرانجام جانش به خواری بداد چرا جوی از کار بیداد داد. همی داشت این زن جهان را به مهر نجست از بر خاک باد سپهر. چو 6 ماه بگذشت بر کار اوی ببد ناگهان کژ پرگار اوی. به 1 هفته بیمار گشت و بمرد ابا خویشتن نام نیکی ببرد. چنین است آیین چرخ روان توانا به هر کار و ما